هموطنان، مهمانان گرامی، سلام و درود بر همه شما. درود میفرستم به شما صاحب نظران، حقوقدانان، متخصصان و یاران مقاومت که در سالگرد قتل عام 30,000 زندانی مجاهد و مبارز در این کنفرانس حضور یافته. 35 سال پیش در همین روزها جلادان تحت امر خمینی که رئیس جمهور کنونی رژیم آخوند رئیسی یکی از اونها و یکی از فعالترین اونها بود، به کشتار زندانیان مجاهد دست زدند و در ادامه به کشتار زندانیان مارکسیست و سایر مبارزان رو آوردند. اما گذشت 35 سال از اون جنایت عظیم و مخفی کردن بسیاری از حوادث اون و یا حتی انهدام مزارهای قتل عام شدگان نتونست اون قهرمانان رو به فراموشی بسپاره. بدون شک این بزرگترین قتل عام زندانیان سیاسی بعد از جنگ جهانی دوم است که مسئولان آن مجازات ناشده باقی ماندند. هر یک از اون سربداران نمونه انسانهای فداکار، وارسته و محبوب در شهرهای خود بودند. هر یک به طور متوسط 5 تا 7 سال در زندانهای سیاسی خمینی زیر شکنجه‌های وحشتناک مقاومت کرده بودند. هر یک از اونها آرمانی رو پیش روی خودشون داشتند برای ساختن یک جامعه آزاد، برابر و پیشرفته و یک جامعه رها شده از جهل و ستم و اجبار و بی‌عدالتی. وقتی از اونها خواسته شد که میان دست برداشتن از آرمان مجاهدین و تنابدار یکی رو انتخاب کنند، اونها یک به یک آگاهانه، هوشیارانه و با سربلندی دومی رو انتخاب کردند، یعنی آرمانشون رو. و بعد از اون در راهروهای اعدام بنا به اعتراف دشخیمان با فریاد مرگ بر خمینی، سلام بر آزادی و درود بر مسعود به سوی سرنوشت رفتند. این صحنه‌های تکان دهنده در سالن‌های پر از حلقه‌های دار هیچگاه پایان نگرفت. این چرخه کشتار توسط آخوندهای جنایتکار تا همین امروز ادامه دارد، زیرا مقاومت‌ها، شورش‌ها و قیام‌های مردم ایران برای سرنگونی این رژیم ادامه داشته و ادامه دارد. قتل عام سال 67 وجدان مبارزاتی جامعه ایران است و در حافظه تاریخ ایران همیشه تازه است. مادران و پدران و بازماندگان قتل عام شدگان هنوز به دنبال مزار فرزندانشان هستند. هنوز به آخرین لحظات زندگی فرزندانشون فکر می‌کنند، به آخرین وسایلی که از اونها باقی مانده، به ساعت‌هایی که هنگام قتل عام شدن شکسته شده و عقربه‌هایی که ساعت اعدام رو ثبت کرده. بله، آنها نمی‌بخشند و نه فراموش می‌کنند. در آن زمان خمینی دستور داد که هر کس که بر سر موضع خود در هواداری از آرمان مجاهدین ایستاده باید اعدام شود. اون نمیدونست که از اون به بعد سر موضع بودن کد مقاومت و شرف و آزادی خواهد شد. به اون قهرمانان و راه سرخی که پیمودند هزاران درود.
حضار محترم، توصیف حقوقی قتل عام 30,000 زندانی سیاسی در حیطه صلاحیت شما حقوقدانان برجسته است. بنابر همه گزارش‌ها بیش از 90% اعدام‌ها از مجاهدین بوده که از 8 سال قبل از قتل عام آخوندهای ارشد رژیم میگفتند به فرمان خمینی اونها هیچ گونه احترام جانی و مالی ندارند. خمینی مجاهدین رو تهدید موجودیت مذهبی و سیاسی رژیمش میدید، زیرا تفسیر ارتجاعی اون از اسلام رو رد کردند و دیکتاتوری ولایت فقیه رو نپذیرفتند، چون معتقد بودند اسلام دین آزادی و برابری است. خمینی بقای نظام ولایت فقیه رو در نابودی صاحبان این اعتقاد میدونست و به همین خاطر در حکم قتل عام نوشت مجاهدین مرتد هستند و هر کس بر سر موضع است باید اعدام شود. اون میخواست این جریان و این اندیشه رو ریشه کن کنه، به نحوی که منتظری جانشین وقت خمینی در اعتراض نوشت مجاهدین یک سنخ منطق هستند، با کشتن از بین نمی روند بلکه ترویج می شوند. وقتی که خمینی رو آوردن گسترده نسل جوان به مجاهدین رو دید به شدت احساس خطر کرد. اون در 4 تیر سال 1359 در یک سخنرانی علنی تاکید کرد که دشمن ما نه در آمریکا، نه در شوروی و نه در کردستان است، بلکه در همین جا در مقابل چشمهای ما در همین تهران است. و سرانجام در تابستان سال 1367 خمینی کشتار وسیعی رو در تهران و بیش از 130 شهر ایران شروع کرد. یکی از مهمترین اسناد در این باره حکم بسیار هولناک خود اوست که شما اون رو در همین نمایشگاه الان مشاهده کردید. دستورالعمل اصلی حکم اینه که کسانی که در زندانهای سراسر کشور بر سر موضع خود در دفاع از مجاهدین پافشاری کرده و می‌کنند محکوم به اعدام هستند. بر این اساس هر یک از قتل عام شدگان نه به خاطر اعمالشون بلکه صرفاً به خاطر پایبندی به اعتقاد و هدف و آرمانشون اعدام شدند. برای اعدام هیچ یک از اونها محاکمه‌ای تشکیل نشد. فقط کافی بود هیئت مرگ تشخیص بده که زندانی هنوز بر سر موضع خود استواره. بسیاری از هواداران مجاهدین در بیرون زندانها رو هم در همون زمان دستگیر و بلافاصله اعدام کردند. تردیدی نیست که هدف این کشتار نابودی تمام عیار یک جریان سیاسی و اجتماعی بود. بر طبق این حکم خونهای مجاهدین حرمتی نداره. شهیدان از داشتن سنگ مزار محرومند و اعدام شدگان عمدتاً در گورهای دست جمعی دفن شدند و مادران و پدران و همچنین فرزندان و همسران اونها از محل دفن عزیزانشون مطلع نیستند. 10 مورد از این گورهای دست جمعی تا به حال شناسایی شده، اما رژیم در صدد نابودی همین گورها از جمله در
گورستان خاوران و از بین بردن آثار این جنایت بزرگی. این حکم در 4 دهه گذشته مبنای هر جنایتی علیه سازمان مجاهدین بوده و بسیاری از مبارزین. سالها بعد از قتل عام، آخوند رئیسی، رئیس جمهور فعلی رژیم، گفت هر کس که منتسب به این سازمان باشد، یعنی این آرمان را داشته باشد، محکوم به اعدام است. 4 سال پیش مصطفی پورمحمدی، عضو هیئت مرگ در قتل عام سال 67 و وزیر کشور و وزیر دادگستری پیشین رژیم، گفت ما هنوز حسابمان را با مجاهدین تصفیه نکردیم. از 4 دهه پیش شعار اصلی رژیم مرگ بر منافقینه که در هر مراسم رسمی بدون استثناء اون رو تکرار میکنند. منافقین اصطلاحیه که رژیم در مورد مجاهدین به کار میبره. همچنین در مناسبات خودش با هر دولتی در جهان مهمترین مرز سرخ رو ارتباط با سازمان مجاهدین اعلام کرده. راستی اون همه حمله، موشکباران، محاصره درمانی و کشتار اسیران دستبسته در اشرف و لیبرتی در عراق برای چی بود؟ امروز چرا آخوندها اشرف 3 در آلبانی رو هدف دسیسه‌های خودشون قرار دادند؟ اشرف 3 در برگیرنده 1000 زندانی سیاسی سابق، از جمله شاهدان قتل عام سال 67. اونها نماد 4 دهه پایداری در مقابل این رژیم و ایستادگی بر سر موضع آزادی هستند. حضور 1000 زن مبارز که بنیادگرایی زن ستیز آخوندها رو در داخل و خارج ایران به چالش کشیده اند، الهام بخش 10 میلیون زن ایرانیه که هدف سرکوبگری بیوقفه این رژیم هستند. رژیم به دنبال اونه که با شانتاژ و دروغ پردازی حقوق بنیادین مجاهدین در اشرف رو سلب و برای نابودی اونها زمینه سازی کنه. در روز 30 خرداد همین امسال با تهدید و اعمال فشار به دولت آلبانی باعث یک حمله بدون دلیل به اشرف 3 شد که به شهادت یکی از مجاهدین و همچنین مجروح شدن شمار زیادی از اونها منجر شد. راستی با چه هدفی قضاییه جلادان برای بیش از 100 تن از مسئولان و اعضای این مقاومت که سالهاست در کشورهای اروپایی از جمله در آلبانی ساکن هستند و پناهند کیفرخواست صادر کرده؟ بسیار روشن است که هدف باز هم پرونده سازی برای اعمال فشار و زمینه سازی برای ترور اونهاست. هدف اصلی همون هدف 40 ساله است: نابودی جنبش مقاومت و مقابله با اشرف که نماد سرموضعی ها در تاریخ معاصر است. امروز بعد از گذشت 35 سال نظریه پردازان رژیم میگویند ما باید این را بدانیم که مسئله مجاهدین خلق مسئله روز ماست و میگویند باید کاری کنیم که جوانان نسل امروز به دنبال پیوستن به سازمان نباشند. واقعیت اینه که خمینی و رژیمش در بستن راه مقاومت و قیام شکست خوردند و نتوانستند
اجبار و تیر روزی رو سرنوشت مردم ایران کنند. حالا این فرزندان رشید ایرانند که به قول مسعود سرنوشت ایران رو با قیام در میدان فدا و مجاهدت می نویسند. قتل عام شدگان سال 67 که با مارش خونین به سوی سالن‌های دار رفتند، نوری پیشا پیش صفوف قیام کنندگان برای آزادی هستند. امروز جنبش دادخواهی شعله‌های خون آنها را فروزان می‌کند و نسلی را که در امتداد آن شهیدان به پا خواسته به سوی قیام و سرنگونی هدایت می‌کند. جنبش دادخواهی جنبشی است که در آن خونه‌های سربداران سال 67، خون 1500 شهید قیام 98 و 750 شهید قیام 401 دائما در جوش و خروش است و مردم را به ایستادگی و قیام و نبرد برمی‌انگیزد. این جنبشی است تا سرنگونی رژیم خونریز آخوندی. و در سطح بین المللی زمان پایان دادن به مصونیت 40 ساله سران رژیم از تعقیب و مجازات به خاطر نسل کشی و ارتکاب جنایت علیه بشریت فرا رسیده است. خامنه‌ای، رئیسی و اژه‌ای و سایر مسئولان قتل عام سال 67 و آمران کشتار جوانان ایران در خیزش‌های چند سال اخیر، به ویژه سرکردگان سپاه پاسداران، باید در یک دادگاه بین المللی محاکمه شوند. ولی فقیه رژیم، رئیس جمهور، رئیس قضاییه، رئیس مجلس و سرکردگان سپاه و دستگاه‌های امنیتیش همه در جنایت علیه بشریت از سالهای اول حاکمیت این رژیم مشارکت داشتند و محاکمه این جنایتکاران پیام‌آور عدالت و دادخواهی برای جامعه بشری است. مردم ایران نمی‌بخشند و نه فراموش می‌کنند و روز حسابرسی را نزدیک و نزدیکتر می‌کنند. روز آزادی مردم ایران در پرتو مبارزه و ایستادگی نسل‌های فداکار و شجاع ایران مثل طلوع قطعی خورشید از راه می‌رسد. از همه شما متشکرم.